تشکر از همه ابراز محبت‌های شما هموطنان عزیز. تظاهرات امروز شما در برلین امتداد پیروزی مردم ایران در تحریم انتخابات خامنه‌ای است. این خروش مردم ایران است که سرنگونی رژیم ولایت فقیه حتمی است. آزادی، دموکراسی و برابری در ایران و صلح در خاورمیانه برقرار می شود. و سلام و درود بر مجاهدان آزادی در اشرف 3 پیشتازان مبارزه و مقاومت و قیام در برابر استبداد دینی. درود بر اشرف 3 و درود بر شورشگران و قیام آفرینان در تمام شهرها و روستاهای ایران. و درود بر مقاومت کنندگان در زندانهای دیکتاتوری دینی. و همچنین سلام و درود به شما شخصیت‌های گرامی که در این گرد همایی حضور دارید. دوستان، انتخابات قلابی برآیند بنبست و شکست‌های بزرگیه که دامنگیر رژیم است. زیرا 1. مردم ایران به روشن‌ترین صورت اعلام کردند رأی ما سرنگونی است. در این رژیم جایی برای انتخاب نیست و زمان انقلاب است. روزی که رئیسی، این جلاد 67 به هلاکت رسید، خروش شادی توده های مردم بیان رأی حقیقی مردم ایران بود. 2. این انتخابات آینه درماندگی سیاسی و استراتژیک رژیم است. 1 آخوند خونخوار و 5 پاسدار تبهکار قبل از هر چیز نمایانگر چنته خالی رژیم در مرحله پایانی بود. آمار و ارقام و حتی تعداد آرای باطله صحنه بروز زوال پایگاه اجتماعی این رژیم است. مانیتور و مشاهدات بیواسطه در صحنه نمایش رأیگیری و رأیسازی از ساعت 8 صبح تا ساعت 24 در بیش از 14,000 شعبه رأیگیری توسط سمپاتیزان‌های مجاهدین نشون میده که پتک بزرگ تحریم بر سر رژیم فرود آمده و 88% مردم ایران نمایش انتخابات رو تحریم کردند. شرکت کنندگان 12% از دارندگان حق رأی و کمتر از 7,400,000 نفر هستند. چه اونهایی که به اختیار رأی دادند، چه اونها که به اجبار پای صندوق‌های رأی کشانده شدند و چه اونها که رأی باطله و سفید دادند. این نه بزرگ به دیکتاتوری و رأی قاطع مردم ایران به سرنگونی و پیام‌آور پیروزی ایران آزاد با جمهوری دموکراتیک است.
آمار بزرگ نمایی شده رژیم، آمار شرکت کنندگان کمتر از انتخابات رئیسی جلاده و نفس این که کار خامنه‌ای و انتخاباتش 2 مرحله‌ای شده نشان ضعف و تشتت در وضعیت اونهاست. با این همه رئیس جمهور بعدی که در راه شاخص ادامه استراتژی ولایت فقیه، بسیجی قیراندود شده در 40 سال جنگ و سرکوب، دنبال روی جلاد 67 و خادم برنامه بمبسازی خامنه‌ای. دوشنبه گذشته خامنه‌ای با وقاحت حداکثر گفت حتی 1 ذره زاویه داشتن طبعا با خودش قابل قبول نیست. 4 اصلاحاتی‌های درون همین رژیم اصلاح ناپذیر که به گفته سردمدار اونها برای 2-3 کرسی در مجلس گدایی می‌کنند، این بار برای بالا بردن نرخ مشارکت مصرف شدند. البته با کاندیدایی که وقتی به اون گفتن برنامت رو بگو، گفت برنامه و سیاست رو خامنه‌ای تعیین میکنه و عدول از اون برای من خط قرمزه. 5 موقعیت سرنگونی حکومت آخوندها امروز در چند مخمسه بزرگ پدیدار شده، از جمله خطر قیام‌های عظیمی که در راه است، جام زهر هلاکت جلاد 67 و ضربه بزرگ به استراتژی ولایت فقیه، گرفتار شدن در باطلاق جنگ در منطقه، معضل جانشینی و بی‌آیندگی و یک اقتصاد ورشکسته که در حال غرق شدنه. در نتیجه خامنه‌ای که با این انتخاب می‌خواست مشکل جانشینی و بقای نظامش رو بعد از مرگ خودش حل کنه، شکست خورد و رژیم 1 گام بلند به سرنگونی نزدیک شد. آری، روزهای سیاه حکومت آخوندی در پیش است. شمارش معکوس آغاز شده است. مقاومت ایران برای ورق زدن سیاه‌ترین صفحه تاریخ ایران آماده است. یک جنبش سازمان یافته در نبرد با دیکتاتوری‌های شاه و شیخ که به زودی وارد 60مین سال خود می شود. جنبشی در رزم و رنج وقف ناپذیر با شکنجه و زندان و حلق‌آویز و تیرباران و خانه به دوشی دائمی. اما این جنبش ذره‌ای از آرمان آزادی عدول نکرده، محکم و استوار بر سر مواضع خود ایستاده و شایستگی سیاسی و تاریخی خودش رو برای یک تغییر بزرگ به سوی ایران آزاد و به سوی یک جمهوری دموکراتیک اثبات کرده است. رنج و فدای شکنجه شدگان و قتل عام شدگان پشتوانه حصارها و مرزهای عبور ناپذیر این مقاومت با هر گونه استبداد است. بله، نسل مسعود در برابر جوخه های تیرباران و بر سر دارها رو در روی خمینی و خامنه‌ای و استبداد دینی نشان داده که اسلام مجاهدین دین آزادی است و آزادی همانا احیای بشریت و انقلابات مغلوب است. هموطنان، ولی عهد شاه در واقع خمینی بود، منتها عمامه بر سر داشت
تا بسا بیشتر بتواند زیر پرده دین شکنجه کند و خون بریزد. اون هم به گفته خمینی با یک سلطنت مطلقه و مادام العمر. پس در رژیم ولایت فقیه اصلا جمهوری و رئیس جمهور معنا و جایی نداشته و ندارد. این یک فریب بزرگ است. وقتی که از روز اول طبق قانون اساسی ولایت فقیه جنگ و صلح، سپاه و ارتش و قضاییه، رادیو و تلویزیون و شورای نگهبان و تعیین سیاست در دست یک آخوند قرون وسطایی است، چطور میتوان از جمهوری و انتخاب رئیس جمهور صحبت کرد؟ آیا این فئودالیسم آخوندی نیست؟ بنابراین هر کس که جمهوری و حاکمیت جمهور مردم را میخواهد، هر کس که آزادی و دموکراسی میخواهد، ابتدا باید دیکتاتوری های شاه و شیخ را براندازد. در قانون اساسی رژیم شاه سلطنت ودیعه و موهبتی الهی است که به شخص شاه و نسلا بعد نسل به اعقاب ذکور اون تعلق داره، یعنی دختران هرگز. در قانون اساسی رژیم آخوندها ولایت مطلقه امر و امامت امت قوای مقننه و مجریه و قضاییه رو در کنترل داره و زنان از ولایت و رهبری و از ریاست جمهوری و علاوه بر اون از قضاوت ممنوع هستند. راستی اصلاح کردن این رژیم چه ماده و معنایی جز برانداختن اصل ولایت فقیه و ملوک و طوایفی نظامی، اقتصادی و سیاسی اون داره؟ و راستی چرا نام مجاهدین در دستگاه سیاسی آخوندها و شرکای دور و نزدیک اونها به سرخ‌ترین نام تبدیل شده؟ چون ما ولایت فقیه و قانون اساسی دیکتاتوری دینی را تحریم کردیم. چون از فردای 30 خرداد سال 60 برای سرنگونی استبداد دینی قیام کردیم و به صراحت گفتیم که چاره کار در سرنگونی این رژیم است. بله، سرنگونی سلطنت عمامه‌دار با عنوان ولایت فقیه. حالا از این منظر به انتخابات دیروز نگاه کنید. جلاد 67 آخوند رئیسی نقطه گرهی برای بستن شکاف در رأس هرم قدرت بود. اون تضمین استراتژی سرکوب و تروریسم و جنگ افروزی بود. اون تنها گزینه برای به وحدت رساندن بیت خامنه‌ای و دولت بود. هلاکت رئیسی برای خامنه‌ای یک جام زهر بود. روشنه که بنبست رژیم دفعتاً در لحظه هلاکت رئیسی به وجود نیامد. در سال 1400 خامنه‌ای رسوایی نشوندن یک جلاد بر صندلی ریاست جمهوری رژیم رو به این دلیل پذیرفت که تشخیص داد برای مقابله با شرایط آماده سرنگونی اون آخرین جوابه. ولی اون چه که زمینه سرنگونی رژیم رو قوام و دوام بخشیده رشته ای از تحولات بزرگه. از قیام 96، قیام‌های سال 97، آبان 98، شهریور 1401 تا امروز نسل شورش و انقلاب در خیزش‌های بی‌وقفه در بیش از 300 شهر
عزم قاطعش رو با انبوه شهیدان و زندانیان برای سرنگونی این رژیم نشون داده. عملکرد این نسل و اطلاع و ارتقاء اون رو هر روز در جانبازی ها و پاکبازی های کانون های شورشی در سراسر میهن اشغال شده میبینیم. به همه آنها درود میفرستیم. جمع‌بندی خامنه‌ای بعد از قیام‌های 1401 که در روز اول سال 1402 در مشهد اعلام کرد، یک فرار به جلو بود که در جنگ غزه اثبات شد. خودش اون رو تحت عنوان جبهه مقاومت اعلام کرد و گفت ما جبهه مقاومت رو اعلام می‌کنیم و صریحاً اعلام می‌کنیم. بله، به این خاطره که ما میگیم برای صلح در منطقه باید سر مار جنگ افروزی در تهران رو نشانه رفت. تنها طرفی که از درد و رنج مردم مظلوم در غزه و مردم بیگناه یهود سود میبره خامنه‌ایه. به قول محمود عباس رئیس دولت فلسطین، رژیم ایران آشکارا هدفش قربانی کردن خون فلسطینی هاست برای منافع خودش. مثل همه دیکتاتورها که در مرحله پایانی از اشتباهی به اشتباه دیگه در می‌غلطند، خلیفه جبار ارتجاع 3 اشتباه استراتژیک مرتکب شده. با کشتار وحشیانه آبان 98 و پاییز 401 تخاصم جامعه با رژیم رو به نقطه بی‌بازگشتی رسوند. با خالص‌سازی ارتجاعی حکومتش اون رو دچار حد اکثر شکنندگی کرد و با غلطیدن به باطلاق جنگ در خاورمیانه رژیم رو به لبه پرتگاه رسوند. این است موقعیت سرنگونی و حتمیت سرنگونی. آری، روزهای سیاه رژیم آخوندی در پیش است و شمارش معکوس آغاز شده است. هموطنان عزیز، دوستان گرامی، اکنون چشم خلق و تاریخ به جایگزین دموکراتیک است که اوضاع کنونی را چگونه دگرگون می کند. رو در روی خمینی و مقلدان تاریخی اون که از سر فریبکاری مواضع خود درباره مهمترین امور سیاسی و اجتماعی رو مبهم نگه می دارند یا به آینده نامعلوم احاله می دهند، ما برانیم که نظرگاه‌های خودمون رو هرچه روشن‌تر بیان کنیم. آن مقصد پرشکوه و آن جامعه و مناسباتی که می‌خواهیم جامعه‌ای است رها شده از فرهنگ شاه و شیخ، رها شده از استبداد و وابستگی و رها شده از هر گونه تحمیل و تبعیض و اجبار. ما نمی‌خواهیم قدرت حاکم کنونی را با قدرتی دیگر جایگزین کنیم، بلکه می‌خواهیم این قدرت و حاکمیت را به صاحبان واقعی یعنی جمهور مردم ایران منتقل کنیم. اساس 6 دهه مبارزه خونین و مقاومت طولانی و بغرنج ما در 3 جمله خلاصه می شود: اتکای به شکاف،
به خلق و نیروی رزم‌آورش در استراتژی مبارزاتیمون، یعنی همون اصل کس نخوارد، مرزبندی با شاه و شیخ به مثابه شالوده جایگزین دموکراتیک و مستقل، یعنی شورای ملی مقاومت ایران، و همبستگی ملی برای سرنگونی استبداد دینی و برپای یک جمهوری دموکراتیک با جدایی دین از دولت. در سال 1401 در اون قیام بزرگ، نیروهای جبهه خلق هم صدایی و اشتراک عمل و نظر خودشون رو بر سر شعار مرگ بر ستمگر، چه شاه باشه چه رهبر، نشون دادند. دو هفته پیش خبرگزاری رسمی رژیم از مجاهدین ایراد گرفته بود که خودشون حجاب دارن اما شعار کشف حجاب سر میدهند. درد رژیم از اینه که گفته ایم نه به حجاب اجباری، نه به دین اجباری و نه به حکومت اجباری، و گفته ایم زنان نیروی تغییر و زن مقاومت آزادی. دعوای حجاب و بی حجاب یا بد حجاب ساخته و پرداخته آخونداست. هدف سرکوب و تفرقه و ارعاب است. البته زنان ایران حرفشون رو زدن، چه با حجاب چه بی حجاب، پیش به سوی انقلاب. دوستان گرامی، هموطنان، قیام‌های ایران در چند سال اخیر هم استراتژی قیام و سرنگونی رو نشون داده و هم نیروی پیشران اون رو. بگذارید هرچی میخواهند به مبارزه و مقاومت حق طلبانه مردم ایران و فرزندان رشید این میهن بر چسب خشونت طلبی بزنند، اما بعد در مورد مجید رضا رهنورد یا نوید افکاری و سایر قهرمانانی که مزدوران رو به سزای اعمالشون رسوندند مجیزگویی کنند و جشن تولد هم بگیرند. راستی برای خامنه‌ای چه هدیه‌ای از این بهتر که مبارزه با رژیمش به خشونت طلبی متهم بشه؟ مگه چکیده پرونده چند هزار صفحه‌ای بیدادگاهی که در یک سال گذشته در تهران برای 104 تن از اعضای مقاومت تشکیل شده همین نیست؟ البته مردم ایران با پتک قیام و سرنگونی پاسخ نهایی و ضروری رو به خامنه‌ای ضحاک خواهند داد. دوستان عزیز، رژیم مرگ زده در محاصره جامعه ایران قرار گرفته، اما سیاست دولت‌های غرب همچنان بر پاشنه مماشات میچرخه. از این روز که باید دکان این سیاست را بالکل تخته کرد. به آنچه اتفاق افتاده نگاه کنیم. در آمریکا تصمیم میگیرند که بیش از 100 میلیارد دلار دارایی ایران رو به جیب رژیم بریزند. راه فروش نفت رو به سود تأمین مالی سپاه پاسداران و گروه‌های نیابتیش باز کنند و به جنگ افروزی اون با استمالت پاسخ بدهند. در بلژیک دیپلمات تروریست بمب دست رو دو دستی تقدیم آخوندها می‌کنند، در حالی که از قبل هم گفته بود که قرار بر این است که رژیم او را با گروگانگیری پس بگیرد. در سوئد یک دشخیم قتل عام رو به رغم محکومیت به حبس ابد سریعاً در یک جلسه هیئت دولت عفو میکنن و دو دستی تقدیم رژیم میکنن تا به گردنش حلقه گل بندازه. آیا
این به سخره گرفتن قانون و دموکراسی و عدالت نیست؟ دیدیم که یاران شورشگر برای خنثی کردن سناریو و طرح و برنامه وزارت اطلاعات تو این پرونده 2 سال و 2 ماه در تظاهرات و تجمع و اقدامات اعتراضی بودند، حتی در سرمایه 20 درجه زیر صفر، اون هم در باد و برف و بوران. به این یاران شورشگر و اشرف نشان درود میفرستیم. اجازه بدهید که خطاب به دولت ها بگویم که آقایان، شما می توانید از خون سربداران ببخشید، اما مردم ایران نمی بخشند و نه فراموش می کنند. در فرانسه هم برای خوشامد رژیم و به خواست رژیم و عواملش صفحات روزنامه‌شون رو از جعلیات و لجن پراکنی مزدوران وزارت بدنام پر می‌کنند، اون هم تحت عنوان کودکان 34 سال پیش در جنگ کویت که جون اونها رو البته سازمان مجاهدین نجات داده. با فاصله کمی بعد از این تحت عنوان ضوابط ایمنی به یک ساختمان پشتیبانان مقاومت می‌ریزند و به جای سفارت رژیم اونجا رو بازدید و بازرسی می‌کنند. عجب، این از قضا هم ساختمانیه که پارسال در همین ایام 2 بار مورد حمله تروریستی مسلحانه عوامل رژیم قرار گرفت. بعد هم معاون قضایی جلادان وقاحت رو به اونجا میرسونه که میگه ما این عملیات رو در این ساختمان مستقیما رصد میکردیم. یک روزنامه فرانسوی با طنز تو این باره نوشت آیا او به دوربین‌های پیاده‌رو پاسبان‌های فرانسه وصل بود؟ نگو که باز هم رژیم دارد مشوق گروگانگیریش را دریافت می‌کند. از اینجا خطاب به دولت‌های مماشاتگر میگویم که آقایان، این سیاست شما مشوق رژیم در تروریسم، گروگانگیری و اعدام و سرکوب است. نمونه‌اش هم سوء قصد به پروفسور آلخو ویدال کوادراس در روز روشن در آبان گذشته در مادرید است. تکرار می‌کنم که آقایان، شما با سیاست مماشات این رژیم را به بمب اتمی نزدیک کردید. شما راه جنگ افروزی خامنه‌ای در منطقه را گشودید. آخوندها را چنان جری کردید که مردم اوکراین هم به فریاد آمدند. سالهای سال رسانه‌های خودتون رو با این دروغ بزرگ پر کردید که فاشیسم دینی آلترناتیوی ندارد و باید با آن کنار آمد. اما محال است بتوانید حکومت استبداد دینی، این حکومت مرگ زده را سر پا نگه دارید و از سقوط آن جلوگیری کنید. خوشبختانه هزاران تن از نمایندگان و منتخبان مردم اروپا و آمریکا در کنار مردم ایران و برنامه اعلام شده ما برای یک ایران آزاد و یک جمهوری دموکراتیک قرار دارند. درود بر همه اینها. در اینجا میخوام یاد
سناتور لیبرمن فقید رو گرامی بدارم، اون که سیاست رو با شرافت در هم آمیخته بود. اون در یک از سخنرانی‌هاش گفت این رژیم جنایتکار است و بر اساس بیانیه حقوق بشر مردم ایران حق دارند که علیه این رژیم قیام کنند. درود بر سناتور لیبرمن. درود. هموطنان عزیز، شما در بزرگترین آزمایش تاریخ خود در برابر یک استبداد دینی سرفرازید. شما نیروی فتح و آزادی را در اراده های خودتون دارید و همچنان که مسعود راهبر این مقاومت گفته، از 3 خرداد سال 60 به بعد ما اعتبار وجود خود و خلق و انقلابمون رو در این فرمول کلیدی یافتیم که به گونه انقلابی و سراسری مقاومت میکنیم و بهای سرخ و خونین آن را به اعلی درجه میپردازیم. آری، مقاومت حق مشروع مردم تحت ستم است. مقاومت رمز پیشروی و پیروزی است. زیر سلطه یک اختناق وحشی، مقاومت رمز ایستادن، سازمان دادن، پیشرفتن، امیدها را زنده کردن و برای آزادی راه گشودن است. در این مسیر فرزندان مجاهد شما با مقاومتی بی‌نظیر از همه چیز خود گذشته‌اند تا آزادی را برای مردم ایران به ارمغان بیاورند. با همین امید و ایمان شما هموطنانم رو فرا میخوانم. شما ای مردم ایران که میخواهید آزاد باشید، شما ای زنان شجاع که ترس را شکست داده اید و شما ای جوانان شورشگر که شب تیره میهن رو با رزمتون روشن میکنید، بپاخیزید و با رزم و مقاومت پیروزی بسازید. حاضر پیش به سوی مقصدها، مقصد آزادی و رهایی مردم ایران، پیش به سوی فتح تهران و آزادی ایران. میتوان و باید ایران را آزاد کرد.